سلام، به کانال زن روز خوش اومدین. لطفاً قبل از هر چیز ما رو سابسکرایب کنین، زنگوله رو فشار بدین تا از پست‌های بعدی ما هم با خبر باشین. خانم رها دیده‌ور، متولد تهران و پنجمین نسل از تبار فتحعلی شاه قاجار و دومین عروس خاندان پهلوی است. با من همراه باشید تا بیشتر با زندگی ایشون آشنا بشیم. نام رها دیده‌ور بنا به خواست شاهزاده علیرضا پهلوی 6 ماه بعد از فوت ایشان عنوان شد. شنیدن نام خانم رها دیده‌ور همزمان با مژده به دنیا آمدن فرزند ایشون و شاهزاده علیرضا پهلوی به نام پرنسس ایریانا لیلا پهلوی در تاریخ 26 جولای 2011 بود. با توجه به عکسایی که از ایشون و پرنسس ایریانا در کنار سفره نوروزی خاندان پهلوی پخش شد، ایرانیان برای اولین بار با چهره عروس دوم پادشاه فقید آشنا شدند. رها تا 3 سالگی در ایران زندگی می‌کرد و در پی جنگ ایران و عراق با خانواده خود به انگلیس مهاجرت کردند. پدرش هنگامی که اون 6 سال داشت در اثر سرطان خون درگذشت. مادرش که زنی قوی و استوار بود، اونو به تنهایی بزرگ کرد و به آمریکا مهاجرت کردند. در آمریکا بعد از اتمام دوران کالج به گزارشگری در شبکه NBC روی آورد. اما بعد از مدتی گزارشگری رو رها کرد و به لس آنجلس اومد و فوق لیسانس خودش رو تو رشته آموزش گرفت. بعدش هم تو مقطع دبیرستان مشغول به کار شد و همزمان با آموزش موفق به کسب دومین مدرک فوق لیسانس خود تو رشته روانشناسی بالینی شاخه ازدواج و خانواده شد. ایشون سابقه کار و جلسات هفتگی با گروه‌های درگیر گنگ‌ها و اسیران مواد مخدر رو هم در کارنامه خودشون دارن. خانم رها در سال 2005 بعد از سفری داوطلبانه به همراه گروهی که برای کمک به صلح و سلامت به کنیا داشتن، شخصا اقدام به پایه‌گذاری سازمانی جهت کمک به مردم به خصوص زنان نامیبیا کردند. خانم رها شخصیتی بسیار مهربان و دلسوز داشته و انتخاب رشته روانشناسی هم متأثر از همین شخصیته. ایشون پیوسته در موقعیت‌های مشغول به کار بودن که بتونن با مردم در تماس باشن و همراه و گره‌کشای اونها باشن. رها دیده‌ور چندین سال نامزد علیرضا پهلوی بود. علیرضا پهلوی پسر محمد رضا شاه و فرح پهلوی که 8 اردیبهشت ماه 1345 به دنیا آمد. او سومین فرزند خانواده سلطنتی پهلویه که پدر و مادرش نامش رو به یاد عموی درگذشتهش علیرضا گذاشتن. بنابر قانون اساسی مشروطه، علیرضا پهلوی نفر دوم در خط جانشینی سلطنت خاندان پهلوی بعد از برادر بزرگترش رضا پهلوی بود. با این وجود فعالیت سیاسی نداشت. زمانی که انقلاب 57 در ایران اتفاق افتاد، علیرضا 12 سال داشت و در دی ماه همون سال همراه خانوادهش به ایالات متحده آمریکا مهاجرت کردند. عدم امکان بازگشتش به کشور، آوارگی خانواده و بیماری و مرگ پدرش که به او وابستگی عاطفی عمیقی داشت، توهین‌ها و ناسزاها به خانواده و مرگ خواهرش لیلا، اونو دچار افسردگی شدیدی کرد و هرگز نتونست از اون رهایی پیدا بکنه. علیرضا پهلوی برای مدتی نامزدی داشت به اسم لیلا آزموده. اونا توی سفر دریایی که به فرانسه داشتن، لیلا توی آب افتاد و تلاشای علیرضا برای نجات اون بی نتیجه موند و لیلا از دنیا میره و این مسئله به افسردگی علیرضا شدت میبخشه. دکتر رها دیده‌ور روانکاو علیرضا در این دوران بود و چون رها شخصیت مهربان و دلسوز داشت، حضورش در کنار علیرضا باعث شده بود که حال اون بهتر بشه و امید به زندگی پیدا بکنه. فرح پهلوی درباره این روزهای زندگی علیرضا میگه: پسرم آدم شادی بود و تمام دلایل رو برای زندگی داشت، ولی در این میون خبر مرگ علیرضا سرتیتر تمام خبرها شد. 14 دی ماه 1389 خورشیدی، علیرضا پهلوی تو منزل شخصی خودش تو خیابون نیوتن غربی در محله سات اند بوستون به ضرب گلوله به زندگی خودش پایان میده. علیرضا موقع مرگش 44 سال داشته. در بیانیه‌ای که از طرف خانواده پهلوی منتشر شده بوده، اومده علیرضا پهلوی همچون میلیون‌ها جوان ایرانی از آنچه که به ناروا بر میهن عزیزمون گذشت، سخت آزرده و غمگین بود و در منزل مسکونی خود به زندگیش خاتمه داد و همه خانواده و دوستدارانش رو تو غم عمیقی فرو برد.
علیرضا پهلوی وصیت کرده بود جسدش سوزانده بشه و خاکسترش به یاد ایام خوش دوران کودکی در شمال به دریای خزر ریخته بشه. در زمان مرگ علیرضا پهلوی همسرش رها از او 3 ماه باردار بود. 6 ماه بعد از مرگ علیرضا پهلوی، دخترش ایریانا پهلوی در 14 مرداد 1390 مصادف با 26 جولای 2011 در حومه واشنگتن دی سی به دنیا آمد. ایریانا به واسطه تلاش روی مادرش تونسته با فرهنگ و هنر اصلی ایرانی آشنا بشه و سرود ملی ایرانو با ویولون بسیار قشنگ می نوازه. در تاریخ 5 اوت 2011 دفتر رضا پهلوی نام شریک زندگی و مادر فرزند شاپور علی رضا رو رها دیده‌ور و نام دخترش ایریانا لیلا پهلوی رو اعلام و تایید کرد. من در ایران تسلیت میگم به خانواده محضا. آرزوی صلح میکنم در ایران.